سلام دوستان، وقتتون بخیر. امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز می‌خوایم در مورد درس 21 صحبت بکنیم از کتاب محبوب و مفید آکسفورد ورد اسکیلز، دامنه لغتمون افزایش بدیم و دقت بکنید که ما داریم از سطح متوسط این کتاب استفاده می‌کنیم و ادیشن دوم، یعنی چاپ جدید، ویرایش جدیدش. پس لطفاً شما هم از کتاب جدید ترجیحاً استفاده کنید چون یه سری تغییرات و درس‌هایی اضافه شده بهش. خب لطفاً تا آخر این ویدیو با من همراه باشین تا قیدها رو توی این درس با هم یاد بگیریم. خب اول ببینیم قید چی هست. ما توی 2 تا درس قبل در مورد صفت‌ها صحبت کردیم. صفت چیه؟ صفت کلمه‌ای هست که اطلاعاتی در مورد یک اسم به ما میده. چه نوع اطلاعاتی؟ یا کم و زیادیشو مشخص میکنه یا کیفیتشو. مثلا اگر میخوام در مورد یک کتاب خوب صحبت بکنم، کتاب اسمه، خوب صفته، این خوب داره اون کتاب رو توصیف میکنه. یا اگر در مورد تعداد دارم صحبت میکنم، مثلا میگم a lot of books، اینجا a lot of مثل صفت عمل میکنه و میاد اطلاعات در مورد مقدار یا در مورد کمیت اون اسمی که بعدش اومده به ما میده. خب پس صفت کارش توصیف اسمه. اما یه سریان داریم که قید هستن. قیدها کارشون چیه؟ قیدها کارشون توصیف اسم نیست. قیدها کارشون 3 تا چیز هست. یا اطلاعاتی در مورد صفت به ما میدن. یعنی چی؟ اگر گفتم اون کتاب خوبه، حالا چقدر خوبه؟ یه ذره خوبه یا خیلی خوبه؟ اگه میگم خیلی خوبه، اینجا اون خیلی قیده. کارش چیه؟ میزان خوب بودن اون کتاب رو توصیف میکنه. درجه بهش میده. بالا پایینش میکنه. اگه یه کتاب یه ذره خوبه، a little good درجه پایینی داره. اگر خیلی خوبه، very good درجه بالایی داره. پس این قیدها اسمشون هست degree adverbs. درجه بندی میکنن، میزان کم و زیادی یک صفت رو برای ما مشخص میکنن. پس اولین کار قیدها توصیف درجه یا کم و زیادی یک صفت هست. دومین کارشون چیه؟ در مورد یک فعل به ما اطلاعات میدن. خب این اطلاعات چه نوع اطلاعاتی هست؟ یا کیفیت اون انجام اون فعل رو نشون میده. مثلا من دویدم. خب عمل دویدن انجام شده، ولی با چه کیفیتی؟ سریع دویدم یا آهسته دویدم؟ من آهسته دویدم. این آهسته یا به آهستگی اگه دقیق‌تر بخوایم بگیم، یک قیده که داره در مورد نحوه انجام اون کار، اون فعل اطلاعات به ما میده. به اینها میگیم adverb of manner یا روش انجام کار رو برای ما توصیف میکنن. یه سری دارن اطلاعاتی در مورد تناوب انجام کار به ما میدن. یعنی میگن که چند وقت یک بار یک کاری انجام میشه. مثلا من اگر هر روز میدوم I run every day، این every day اطلاعاتی در مورد تناوب انجام اون کار به ما میده. به این قیدها میگیم frequency adverbs. حتما میشناسید اونها رو، مثل sometimes، مثل often، usually، rarely، never، always و چند تا دیگه که اینجا یاد میگیریم با هم دیگه. پس اینجا کار اول قیدها توصیف صفت. کار دومشون توصیف یک قید به شکل مختلف، مثلا frequency یا manner. کار دیگه شون توصیف یک قید دیگه است که با اون زیاد الان کاری نداریم. ولی برای اینکه نمونهشو بدونید، مثلا I run، من میدوم. I run fast یا I run slowly، آهسته میدوم. حالا چقدر آهسته؟ باز خود این میزان آهسته دویدن رو هم میتونم کم و زیادش کنم. یعنی بگم I run a little slowly، یه ذره آهسته. اینجا a little کارش توصیف اون قیدیه که بعد خودش اومده و اون slowly کارش چیه؟ توصیف فعلیه که بعدش اومده. پس جمع‌بندی می‌کنیم قیدها یا یک صفت یا یک فعل یا یک قید دیگر رو توصیف می‌کنن. توصیف می‌کنن یعنی چی؟ یعنی اطلاعات اضافی در مورد کیفیت یا تناوب یا جنبه‌های دیگه از اون موضوع به ما میدن. خب پس قیدها رو باید خوب بشناسیم. متأسفانه ما توی زبان فارسی و توی فرهنگمون از قیدها زیاد دقیق استفاده نمی‌کنیم، ولی توی انگلیسی خیلی خوبه که از قیدها استفاده کنید و دقت و لول بهتری به کلامتون میده. وقتی یه چیزی رو دارید توصیف میکنید، هرچه جزئیات بیشتر و کاملتری اضافه بکنید بهش، طبیعتاً هم نشون میده که شما آدم دقیق‌تری هستید، هم کلامتون زیباتر و هم کاملتر میشه. پس قیدها اینجا به ما خیلی میتونن کمک بکنن. حتما این درس رو خیلی خوب و با دقت بشنوید. خب بریم سراغ پارت 1. Some other ways of saying very. اگر شما میخواید یه چیزی رو بگید، مثلا من ناراحت شدم. چقدر ناراحت شدم؟ خیلی ناراحت شدم. به جای خیلی ناراحت دیگه چی میتونم بگم؟ هوا سرد بود. چقدر سرد بود؟ خیلی سرد بود. به جای خیلی سرد چی میتونم بگم؟ به جای خیلی چی میتونم بگم؟ یه سری قیدها هستن که به جای very میان و
استفاده از اونها خیلی بهتره. چرا؟ به خاطر اینکه کالوکیشن ایجاد میکنن. مثلا مثال ها رو ببینید، یه نمونهش رو اول توضیح میدم درک بکنیم مثلا قراره چی رو یاد بگیریم با هم دیگه. مثلا اگر اینجا مثال اول رو دارم میخونم، Jack was seriously injured. اگر شما seriously رو بلد نباشید میتونید بگید Jack was very injured. خب منظور رو رسوندید، اما یه نیتیو برای injured، برای اینکه شدت آسیب رو نشون بده، از قید seriously استفاده میکنه. پس seriously injured یه کالوکیشنه. پس یک مجموعه ای از کالوکیشن هایی که خیلی کمک میکنه به زیباتر صحبت کردن شما و طبیعی‌تر صحبت کردنتون، میتونه ترکیب قید و صفت باشه، مثل seriously injured، مثل terribly sorry، مثل completely mad. این ترکیبا رو امروز میخوایم یاد بگیریم که میتونه به جای very به کلام شما دقت و زیبایی بیشتری بده. خب بریم بخونیمشون. دور اول به تلفظات دقت بکنید، دور دوم معنی رو با هم بررسی میکنیم و بعدش گلاسری و تمرینات. البته بعد از تلفظ شما حتما مرحله تکرار رو هم خواهید داشت. خب شروع میکنیم. All the adverbs underlined below mean very, very much or a lot. They are used with particular adjectives or verbs. مثال ها: Jack was seriously injured in a car accident. It's highly unlikely the boys will get here on time. They are nearly always late. The children were terribly sorry they couldn't come to the party. It's vitally important to revise vocabulary you learn, otherwise you forget it. I love Lucy, but she's completely mad. This author's first book was totally different to this one. I strongly believe that political party is wrong about immigration. I absolutely love Chinese food. My boss has traveled widely in Asia. Prices have risen sharply in the last year. خب دیدید که خیلی عبارتهای قشنگ و کاربردی خوبی رو قرار اینجا یاد بگیریم. خب لطفاً تکرار بکنید اون عبارت‌ها، اون قیدهایی که تارگت ما هست رو من میخونم، شما بعد از من با صدای بلند حتما اونها رو تکرار بکنید. خب عبارت اول seriously injured. اینها رو با هم یاد میگیریم، یعنی سعی میکنیم که seriously injured با هم دیگه تو ذهنمون به هم بچسبن و مثل یک بلاک بمونن که از هم هیچ وقت جدا نشن. highly unlikely، terribly sorry، vitally important، completely mad، totally different، strongly believe، absolutely love، travel widely، risen sharply. خب یه نکته رو دقت کنید، این بالایی ها ترکیب قید و صفت بودن، این پایینی ها ترکیب قید و فعل هستن. یعنی اگر میگم I absolutely love Chinese food، absolutely نشون میده که من چقدر دوست دارم Chinese food رو. travel widely نشون میده که چقدر سفر کرده اون شخص. risen sharply نشون میده که چقدر افزایش داشته اون قیمت ها. خب بریم سراغ معنیاشون. Jack was seriously injured in a car accident. خود صفت serious یعنی جدی. seriously یعنی به طور جدی. معمولا تو معنی کردن ها توی قید شما به طوره یا به طرزه توی فارسی باید اضافه بکنید به اون صفته. خیلی از قیدها رو ما براش معادل تک کلمه‌ای نداریم. خب چطور آسیب دید؟ چقدر آسیب دید؟ به طور جدی آسیب دید. پس seriously injured. آسیب دید به طور جدی. حتما میدونید که قبلش هم باید فعل to be بیاد. مثلا I was seriously injured. My parents were seriously injured. Okay? بعدی unlikely. دقت بکنید یه نکته در مورد unlikely و متضادش که likely هست. اولا چون که الوای داره خیلی فکر میکنن که این قیده، در صورتی که اینجا میبینید که این صفته و highly که قبلش اومده قیده. خود unlikely یا likely یعنی چی؟ اولا که likely یعنی محتمل و این محتمل به چه معناست؟ حالت صفتی داره. unlikely به معنی محتمل هست، یعنی سینونیم probable. اگه میخوام بگم یه چیزی محتمله که اتفاق بیفته میگم it is likely that something will happen. It is likely that something will happen. چون داریم پیش بینی آینده رو میگیم، جمله که بعدش میاد با will باید باشه.
البته میتونه در مورد زمان حالم باشه. چطور؟ وقتی که شما یه چیزی رو مطمئن نیستید و احتمال میدید که الان یک شرایطی وجود داره، ولی چون جلوی چشم من نیست یا من ازش مطمئن نیستم، دارم احتمالش رو میدم. مثلا it is likely that they are coming. این محتمله که اونا دارن میان. اما اگر آینده باشه it is likely that they will come. پس هر دو حالتش درسته اینجا. اما نکته که مهمه اینه که ببینید چجوری likely و unlikely استفاده میشه. It is likely that something will happen که اون that وسط میتونه حذف بشه. یه احتمالی وجود داره، یعنی محتمله که یه اتفاق بیفته در آینده. یه ساختار دیگه هم داره، برای اینکه پیچیده نشه الان بازش نمی‌کنیم اونو. اینو که یاد بگیرید اونم براتون ساده میشه. حالا متضادش اگه میخوام بگم که احتمال نداره، یعنی احتمالش خیلی ضعیفه که این اتفاق بیفته، به جای اینکه بگم it is not likely بهتره که خود likely رو منفی کنم. It is unlikely that something will happen. It is likely that something will happen. It is unlikely that something will happen. خب گفتیم سینونیم likely probable هست. حالا سینونیم برای unlikely هم داریم. im اضافه میشه. improbable. It is improbable that something will happen. و چون probable و improbable صفت هم، پس متوجه میشیم که likely و unlikely هم صفت هستن. حالا که صفته یه قید degree میتونه قبلش بیاد. چقدر محتمله؟ چیزی که اینجا خیلی با این مچ خوبیه، به جایی که بگیم very likely، خود نیتیو ها میگن highly likely، یعنی میزانش درجهش خیلی بالاست. بسیار محتمل است که این اتفاق بیفتد در آینده. highly هم برای likely هم برای unlikely استفاده میشه. It is highly likely that I will pass the exam. اما اگر خوب درس نخونده باشم، میخوام بگم خیلی محتمل نیست که من این درس و این امتحان رو پاس کنم، خیلی احتمالش کمه. It is highly unlikely that I will pass the exam. حالا مثال این کتابو ببینید. It is highly unlikely the boys، گفتم اینجا دته میتونه حذف بشه، اینجا حذف شده. The boys will get here on time. خیلی احتمالش کمه، خیلی غیر محتمله که پسرا به موقع برسن اینجا. چرا؟ حالا توضیح میده. They are nearly always late. خود nearly هم یکی از قیداییه که تو این درس قراره در موردش صحبت بکنیم. nearly یعنی almost، تقریباً. nearly always یعنی تقریباً همیشه. میبینید که اینجا باز nearly خودش اومده یه قید frequency رو داره توصیف میکنه. always یعنی همیشه، یعنی قید تکرار. nearly قبلش اومده و میگه چقدر همیشه. آیا 100% مطلقاً همیشه یا تقریباً همیشه؟ این میگه تقریباً همیشه. تقریباً همیشه اونا دیر میان. خب بریم سراغ قید بعدی. The children were terribly sorry they couldn't come to the party. Terribly sorry بودن. بسیار ناراحت بودن. بسیار متاسف بودن. اگر شما terribly رو بلد نباشید میگید they were very sorry. غلط هم نیست. اما قشنگترش، نچرال ترش اینه که بگیم they were terribly sorry. به طور وحشتناکی متاسف بودن که نتونستن به مهمونی بیان. پس to be terribly sorry. خود terrible میدونی یعنی وحشتناک، خیلی بد. عبارت بعدی. It's vitally important to revise vocabulary you learn. این جمله رو آویزه گوش کنید. خیلی خیلی مهمه. چقدر مهمه؟ به طور حیاتی. اونقدر مهمه که انگار که ضروری، حیاتیه. vital یعنی حیاتی، ضروری. vitally به اضافه یه صفت ترکیب vitally important رو داریم. خیلی ضروری و مهمه که ریوایز کنید vocabulary رو که یاد میگیرید. ریوایز همون ریویو کردن هست. otherwise you forget it. وگرنه فراموشش میکنید. این otherwise رو دقت بکنید، یعنی وگرنه فراموشش میکنید. پس vitally important. بعدی. I love Lucy but she's completely mad. واقعا دیوونه است، کاملا دیوونه است. completely شاید بشه گفت یکی از رایج ترین این قیدها هست، قیدهای دیگری هست که برای خیلی از کلمات میتونید اضافهش بکنید. completely mad که خیلی وقتا معادلش absolutely رو داریم یا totally. بعضی جاها میتونن با این دوتا جایگزین بشن. خب میگه من دوستش دارم ولی she's completely mad، کاملا دیوونه است. حالا این دیوونه به معنی واقعا دیوونه نیست، گاهی به معنی در حالتهای اینفورمال، یعنی حالتهای غیر رسمی، یعنی آدم عجیبیه، آدم فانیه، کارهای دیوونه بازی در میاره. اما بعضی وقتا هم نه، واقعا منظور اینه که she's stupid. خب پس عبارتی که یاد گرفتیم completely mad. بعدی. This author's first book was totally different to this one. کاملا متفاوت بود نسبت به این یکی.
to be totally different to something else. الگویی یاد بگیرید بچه‌ها. یه چیزی میخوام بگم کاملا متفاوت از یه چیز دیگه. This A مثلا یه نفری، یه کتابی، یه موضوعی، هر چی is totally different to be. Totally different. To be totally different. کاملا متفاوت بودن. اینا رو باید اونقدر بگید تا این ترکیب با هم دیگه بشینه توی ذهنتون. ته‌نشین بشه و به هم بچسبه. Totally different. Totally different. بارها بگید. بعدی. I strongly believe that political party is wrong about immigration. برای اعتقاد، وقتی شما یه اعتقاد قوی و محکم دارید، از صفت strong به اضافه الوا یعنی قید strongly استفاده کنید. I strongly believe یعنی قویاً اعتقاد دارم. قویاً اعتقاد دارم که political party اشتباه میکنه درباره مهاجرت. و political party اینجا party به معنی مهمونی نیست، یعنی حزب سیاسی. political party یعنی حزب سیاسی. پس در مورد اعتقادات از strongly believe استفاده کنیم. و بعدی I absolutely love Chinese food. کاملا عاشق چاینیز فود هستم. این absolutely و ترکیب قبلی دارن میزان یک فعل رو مشخص میکنن. چقدر اعتقاد دارم strongly believe. چقدر دوستش دارم absolutely love. کاملا عاشق چاینیز فود هستم. بعدی my boss has traveled widely in Asia. وقتی یه نفر خیلی جاهای مختلفی میره یعنی خیلی وسیع سفر کرده. شاید این خیلی عبارت معنوسی توی فارسی نباشه، ما نمیگیم وسیع سفر کرده، هرچند منظور متوجه میشیم، ولی توی انگلیسی این یک کالوکیشن هست، با هم دیگه کنار هم میاد. travel widely in یه منطقه، یه شهر، یه کشور، یه قاره. و آخرین عبارت در مورد افزایش و کاهش قیمت‌ها یا آمار یا ارقام استفاده میشه. rise افزایش پیدا کردن. چقدر sharply. تو نمودارهای مثلا افزایش و کاهش قیمت، وقتی یه شیب تند داریم نسبت به رو به بالا، این شیب خیلی شارپه، تیزه. rise sharply. حالا این زمانش حال کامل هست. prices have risen sharply in the last year. در سال گذشته قیمت‌ها به طور خیلی شدیدی افزایش داشتن. اگر متضادش بود کاهش، باز هم همین حالت رو داشتیم. have fallen sharply. fall sharply, rise sharply. در زمانهای مختلف قابل صرف کردن. خب بریم سراغ گلاسری ها و عبارت هایی که اینجا معنیشون و یه سری نکات اضافه در موردشون یاد میگیریم. seriously گفتیم معنی جدی هست. badly and in a serious way. به طور جدی و به طرز خیلی شدید و بد. مثلا seriously injured, seriously ill. میبینید که بیشتر برای چیزای منفی استفاده میشه. seriously damaged. آسیب جدی دیده یا خیلی به طور جدی مریضه. خود injured یعنی چی؟ If you are injured, your body is hurt. Often from an accident. معمولا در مورد تصادف و حوادث استفاده میشه. To be injured یعنی to be hurt. آسیب دیدن. ببینید که این حالت پسیو داره، یعنی حالت مجهول، برای همین ایدی گرفته و قبلش هم فعل to be میاد. highly یعنی very very much. خیلی زیاد، خیلی بالا. highly likely یا highly unlikely. بسیار محتمل، بسیار غیر محتمل. unlikely. If something is unlikely, it probably will not happen. Probably اینجا قیده. احتمالاً اتفاق نخواهد افتاد. متضادش un رو بردارید میشه متضاد likely. Terribly دقیقاً همون very هست. به معنی خیلی زیاد، خیلی شدید. مثلا terribly sad, terribly sorry. باز هم بیشتر برای صفتهای منفی استفاده میشه. Vitally از اهمیت بیشتر صحبت میکنه. به معنی بی نهایت هست، خیلی زیاد. extremely. خود extremely هم یکی از همین قیدها هست. vitally important. به طرز حیاتی مهمه. mad. stupid but sometimes in a funny way. یعنی احمقانه یا نادون، اما گاهی برای حالتهای خنده‌دار و شوخی استفاده میشه. مثلا اگه بگیم she's such a crazy girl، دختر دیوونه‌ایه، به معنی این نیست که واقعا عقلش از دست داده، یعنی کار عجیب غریب میکنه، فانه و آدم یه ذره یا شوخه یا خیلی طبیعی نیست یا خیلی خشک و جدی نیست حتی. strongly in a way that shows serious opinions. در مورد اعتقادات قوی به کار میره. پس با فعل‌هایی مثل believe یا feel استفاده میشه. فقط این نکته رو دقت کنید.
strongly believe strongly قبل از فعل میاد ولی feel strongly بعد از فعل میاد. strongly believe feel strongly این تفاوت رو داره. widely in or to a lot of places به طور وسیع در جاهای مختلف مثل travel widely. sharply افزایش شدید suddenly and by a lot. rise sharply fall sharply. خب بریم سراغ نکته‌ای که در مورد spotlight توضیح داده. در مورد completely absolutely و totally که گفتم اینها یه مقدار جنرال تر هستن، یعنی توی ترکیبات زیادی اینها رو میبینید. بعضی از این قیدها خاص‌تر هستن، برای یه سری فعل‌ها و صفت‌های خاص به کار میرن، ولی چیزی مثل totally و completely و absolutely خیلی جنرال تر هستن، خیلی جا به کار میرن. completely, absolutely and totally are used with a range of ungradable adjectives. خب ungradable adjectives چی هستن؟ تو درس 19 داشتیم که یه سری صفت‌ها هستن، صفت‌های بیسن، یه سری صفت‌های strongن. مثلا خوب و عالی. خوب رو شما میتونید با very تقویتش کنید، بگید very good. اما عالی رو دیگه نمیتونید با very تقویتش کنید، چون خود عالی یعنی very good. به این در دسته دوم میگن ungradable adjectives. حالا اینها رو اگر خواستید شما باز تقویتش بکنید، باید حتما یک قید قوی بذارید که قبلش. مثل چی؟ مثل همین ستایی که داریم در موردش صحبت میکنیم. completely, absolutely, totally. مثالاشو ببینید. اگر یه چیزی مثل unnecessary یا sure رو بخوام تقویتش بکنم، این قیدا خیلی ترکیب خوبی باش میسازه. completely unnecessary, absolutely unnecessary, totally unnecessary, completely sure, absolutely sure, totally sure. یا حتی اینها رو با قیدها هم میتونید به کار ببرید. I completely agree, I absolutely agree, I totally agree. کاملا موافقم. یا میخوام بگم کاملا میفهمم. I completely understand, I absolutely understand. مطلقاً کاملا میفهمم. I totally understand. کاملا میفهمم. مثلا میگم من کاملا درکت میکنم. I totally understand your situation, you. من کاملا مطمئنم از این موضوع. I am absolutely certain یا sure about this. یا کاملا باید موافقم. I completely agree with you. خب اینا رو حتما باهاش تمرینات زیادی، جمله های زیادی بسازید. Sometimes we use completely or totally with certain adjectives but not absolutely. یعنی چی؟ مثال رو ببینید. completely wrong, totally wrong. نمیگیم absolutely wrong یا نمیگیم absolutely different. چرا؟ دلیل داره. نه، اینا کالوکیشنن و اون چیزیه که نیتیو ها کم کم عادت شده براشون و به کار بردن و رواج پیدا کردن. ما هم باید حفظ بکنیم اینها رو. خیلی هاشون دلیل خاصی هم نیست پشتش. پس شما میتونید بگین completely wrong, you are completely wrong, this is completely different. ولی نمیگیم you are absolutely wrong. اونهایی که کالوکیشن نیستن اصلا تکرار نکنید که اشتباهاً تو ذهنتون با چیز دیگه کانفیوز نشه. خب بریم سراغ تمرین. این درس حتما نیاز به مرور داره. حتما بنویسید اینها رو روی یک برگه و بارها از روشون بخونید. خب تمرین اول یه قید باید به این جمله ها اضافه بکنیم. همونطور که گفتم قید اضافه کردن توی جمله به جمله های شما دقت و زیبایی بیشتری میده. حالا تلاش کنیم به این جمله های ساده خودمون یه قید اضافه کنیم. قیدها میتونن قبل از صفت یا در کنار فعل بیان. مثال رو ببینید. It's important to go. خب قبل از important شما یه صفت میتونید بذارید. چقدر مهمه؟ It's vitally important to go. vitally از همه بهتره اینجا، اما terribly یا highly هم درسته. It's terribly important. به طور وحشتناکی مهمه. It's highly important. خیلی زیاد مهمه. حالا در مورد ill ببینید چه قیدی میتونید اضافه کنید. He's been ill. یه قیدی داشتیم که برای چیزای منفی به کار میرفت. چقدر مریضه؟ به طور جدی مریضه. He is seriously ill. He has been seriously ill. حتما قبل از صفت بذاریدش. seriously ill. بعدی I love his new musical. خب برای love چه قیدهایی میتونید به کار ببرید؟ شما یه چیز رو کاملا عاشقش هستید، شدیداً عاشقش هستید. مثلا یکی از چیزهای خیلی خوب absolutely هست. I absolutely love this musical, this new musical. absolutely love. برای اینکه جاش هم درست یادتون بمونه کاملش رو مینویسم. خب پس تا اینجا absolutely, seriously ill و absolutely love.
بریم شماره 3 رو بخونیم با هم. That man is mad. خب اون آدم دیوونه است. این دیوونه همون دیوونه‌ایه که میتونه مثبت باشه، میتونه منفی باشه. یه قید خیلی جنرال براش میتونیم استفاده کنیم. مثلا کاملا he is completely mad. That man is completely mad. بعدی number 4 I feel we should change. خب در مورد feel میتونیم یه قید اضافه کنیم که دقت بکنید اون چیزی که بالا گفتیم. یک نکته ای رو من گفتم در مورد feel و believe. توی گلاسری رو ببینید. در مورد strongly گفتیم قبل از فعل believe یا بعد از فعل feel میاد. پس اینجا بعد از feel ما میذاریم feel strongly. I feel strongly we should change. Number 5 he is likely to move to another city. خیلی محتمله. خب likely قبلش یک قید خیلی قوی داشتیم highly likely. خب اون ساختاری که گفتم برای likely 2 تا ساختار داریم الان میتونیم اینو اینجا ببینیم. ببینید میخوام بگم که محتمله که یه نفر یه کاری انجام بده. It is highly likely that somebody will do something. این ساختاری که بالا تو مثال داشتیم. حالا ساختاری که اینجا میبینید با اون فرق داره. چه فرقی داره؟ اون آدمه اومد اول بعد likely، حالا highly هم که کنارش هست he is highly likely to به جای that to و بعدش دیگه جمله کامل نیست فقط فعل to do something. He is highly likely to do something. حالا این likely میتونه unlikely هم باشه، هیچ فرقی نمیکنه. هر جا likely درسته unlikely هم درسته. اینجا هم همینطور. It is highly unlikely that somebody will do something. He is highly unlikely to do something. خب بریم شماره 6. It's a sad feel. خب یه چیزی ناراحت کننده است. چقدر ناراحت کننده؟ برای چیزهای منفی گفتیم که یه قیدی هست که به صفتهای منفی بیشتر میخوره. It's a terribly sad feel. It's a terribly sad feel. Number 7. It was unnecessary to do that. یعنی نیازی نبود، لازم نبود اون کار انجام بشه. خب چقدر unnecessary بود؟ It was مثلا absolutely unnecessary to do that. یا it was completely unnecessary to do that. هر دو درست هست اینجا. And number 8. My gas bill has risen. چقدر رفته بالا؟ قبض گازت چقدر رفته بالا؟ has risen sharply. که گفتیم متضادش هم همینه. has fallen sharply. Okay. risen sharply. خب بریم سراغ تمرین دوم. اینجا به شما قید رو داده و اون کلمه‌ای که بعدش میاد رو باید شما بنویسید. میتونه صفت باشه، میتونه فعل باشه. مثال I absolutely love the music you hear in the street. کاملا عاشقشم. این موسیقی که شما توی خیابون میبینید یا میشنوید رو من عاشقشم. Absolutely love. خب بعدی شما باید حدس بزنید. Number 1 I think he's right. I completely من کاملا با اون موافقم. I completely agree with him. خب smoking. Number 2 smoking can seriously your health. میتونه به طور جدی به شما آسیب بزنه. Seriously injure your health. اینجا injure دیگه حالت صفت نیست، فعله. 3 I'm terribly I completely to bring my homework. وقتی یه کار اشتباهی رو کردید دارید عذرخواهی میکنید میگید I'm terribly sorry. به طور وحشتناکی متاسفم. خب چرا متاسفم؟ چون کاملا فراموش کردم. I completely forgot to bring my homework. 4 He widely when he was in South America. چیکار کرد؟ سفر کرد. چقدر سفر کرد؟ به طرز وسیعی سفر کرد. He traveled widely when he was in South America. Number 5. We both strongly that the government should change its policy on forests. ما هر دومون اعتقاد داریم که دولت باید سیاستش رو عوض بکنه در مورد جنگل ها. خب حالا اگر از believe استفاده کنید، یه نکته داشتیم در مورد believe که
strongly باید قبلش میومد، یعنی میگفت I strongly believe، اما اینجا strongly بعد از فعلمون اومده، پس فعل دیگه ای رو لازم داریم. معادلش فعل احساس کردن بود. ما احساس میکنیم قویاً. We both feel strongly that the government should change its policy on forests. Okay. Number 6, I'm not totally that he knows what he's doing with that camera. خیلی مطمئن نیستم، کاملا مطمئن نیستم که اون میدونه که داره با دوربینش چیکار میکنه. یعنی چی؟ یه نفر میبینید که نمیتونه درست از دوربینش استفاده کنه، شما میگید مطمئن نیستم بدونه چجوری باید از دوربین استفاده کنه، یعنی فکر میکنم نمیدونه چطور باید از دوربینش استفاده کنه. خب I'm not totally مطمئن نیستم، یا sure یا certain that he knows. Totally sure یا completely sure. 7. They are highly to be on holiday now. It's normal working week. خب یک working week عادیه و وقتی که working week عادی هست احتمال اینکه یه نفر در سفر باشه خیلی کمه. پس they are highly unlikely to be on holiday now. اگر میگفت تعطیلاته میشد they are highly likely to be on holiday now. Number 8, my bag has completely, have you seen it anywhere? کیف من کاملا چی شده؟ غیب شده، گم شده، تو اونو جایی ندیدی؟ خب یه فعل بگید برای گم شدن، غیب شدن. disappear. چرا disappeared؟ چون has داره، زمان حال کامل هست. has completely disappeared. حالا یه نکته، اگر فعلتون دو قسمتی بود مثل اینجا، یه فعل کمکی has داریم با یه فعل اصلی disappear، چون زمان حال کامله. has disappeared. اون قیده میاد وسط. has completely disappeared. نمیگیم completely has disappeared یا has disappeared completely. natural ترین حالتش اینه که اون قیده بیاد وسط. has completely disappeared. Have you seen it anywhere? جایی دیدید اونو؟ Number 9. The price of printing has sharply. That's fantastic news. وقتی خبر خوبیه یعنی قیمت ها اومده پایین. پس the price of printing has fallen sharply. حالا چرا fallen؟ به خاطر اینکه باز زمان حال کامل هست. has fallen حال کامل. اگه حال ساده بود fall یا falls. اگه گذشته بود fell. اگه آینده بود will fall. هیچ فرقی نمیکنه تو انتخاب قیدتون. خب بریم تمرین سوم. Replace very with a different adverb in each sentence. تو هر جمله‌ای به جای very یک صفت یه قید دیگه اضافه کنید. مثال she is very sorry about the mistake. یک قید داشتیم برای اتفاقات منفی. Very sorry, terribly sorry. Number 1. A good dictionary is very important. چقدر مهمه؟ خیلی مهمه، ضروریه، حیاتیه. Vitally important. Number 2. It's very unlikely that he will come. برای likely و unlikely یادتون هست دیگه. highly رو داشتیم. Highly likely, highly unlikely. 3. He's been very ill. به طور جدی مریضه. He's been seriously ill. Number 4. It used to be quiet around here. قبلا اینجا آروم بود. But it's very different now. اما اینجا الان کاملا متفاوت شده. برای کاملا اینجا میتونید از completely یا totally استفاده کنید. Totally different now. حتی absolutely هم درسته. Totally different, completely different, absolutely different. Number 5. A bigger flat is very unnecessary. اینم دقیقا مثل قبلی. Is completely unnecessary. Is totally unnecessary. Number 6. That story of the missing girl is very sad. داستان اون دختر خیلی غمگینه. خب یه قیدی داشتیم که باز برای صفتهای منفی خیلی خوب به کار میرفت. Terribly sad. داستان اون دختر گم شده خیلی غمگینه، به طرز وحشتناکی غمگینه. خب بریم سراغ پارت بی این درس. قیدهایی در مورد فرکانسی و دیگری، یعنی قیدهایی مربوط به فرکانس. ببینید فرکانس همون کلمه‌ای که توی فیزیک به کار میره، یعنی تعداد تکرار یه چیزی در واحد زمان. یعنی یه کاری رو ما چند وقت یک بار با چه تناوبی انجام میدیم و درجهش چقدره؟ زیاده، کمه، شدیده، خفیفه و چند وقت یک بار. خب باز میریم سراغ مرحله اول که تلفظ هست. لطفاً با دقت گوش بکنید و دور دوم تکرار و بعد معنی. یک مکالمه هست بین اکسل و هری. اکسل شروع میکنه. Do you and Max still go to concerts regularly?
No, we rarely see each other these days. The last time was roughly a year ago. Oh, what's that? Oh, why is that? Harry میگه I mainly get about by bike. And that's too far to cycle. But you still go to concerts, don't you? Harry میگه no, not so frequently. I think I'm getting slightly old for rock concerts. Generally, I listen to music at home now. Don't you miss the excitement of live concerts? No, not really. I find the noise and hysteria rather annoying actually. خب بریم سراغ تکرار شما. لطفاً با صدای بلند. Regularly. Rarely. Roughly. Mainly. Frequently. Slightly. Generally. Rather. خب اینا یعنی چی؟ یه مکالمه هست بین اکسل و هری. اکسل میگه تو مک آیا هنوز مرتب این کنسرت؟ مرتب کدوم کلمه است؟ Regularly. Do you and Mac still go to concerts? هنوز میرید به کنسرت regularly. این regularly فقط نشون دهنده نظم اون کار هست. نشون نمیده که شما چند وقت یک بار میرید. ممکنه سالی یک بار برید اما منظم برید. ممکنه روزی 3 بار برید اما منظم برید. پس regularly فقط نشون دهنده اینه که فواصلش یکسانه. فواصل اون اتفاق یکسانه. پس از regular، regularly، regulation، regulate اینها میاد. و اینها همه یعنی نظم و قاعده و قانون. خب میگه منظم میرین کنسرت. No, we rarely see each other these days. میگه ما به ندرت هم دیگر رو میبینیم. برای rarely سینونیم هایی داریم. یکیش seldom هست و یکیش هم hardly ever. دقت بکنید که hardly تنها نه، hardly ever. hardly تنها یعنی تقریبا هیچ. جمله رو تقریبا منفی میکنه. hardly ever یعنی تقریبا هرگز، یعنی به ندرت، یعنی خیلی کم پیش میاد این کار انجام بدیم. seldom و rarely هم همون معنی رو دارن، یعنی به ندرت. که ما به ندرت هم دیگر این روزا میبینیم. The last time was roughly a year ago. آخرین بار حدوداً 1 سال پیش بود. roughly یعنی چی؟ حتما معنیشو الان حدس زدید. roughly یعنی almost. تقریباً 1 سال پیش بود. یه سینونیم دیگه هم براش داریم. nearly 1 year ago. roughly 1 year ago. Oh, why is that? چرا این آخرین بار 1 سال پیش بود که همو دیدیم؟ هری میگه I mainly get about by bike. Get about یعنی میرم این ور اون ور. Mainly get about بیشتر. Mainly یعنی از main میاد یعنی اصلی. بیشتر با دوچرخه این ور اون ور میرم. And that's too far to cycle. خیلی دوره برای دوچرخه. خب پس mainly یا سینونیمش mostly یعنی عمدتاً بیشتر از همه با دوچرخه این ور ور میرم. But you still go to concerts, don't you? اما هنوز کنسرت که میرین. هری میگه no, not so frequently. نه زیاد نمیریم. Frequently معادل همون often هست. Not so often, not so frequently. یعنی تناوبش زیاد نیست. Often یعنی اغلب و سینونیمش هم frequently اون هم یعنی اغلب. یعنی اگر مثلا توی یه هفته که 7 روز هست شما 4 روز یا 5 روز یک کاری رو انجام بدید یعنی بیشتر از نصف میگیم خب من این کار رو دارم frequently انجام میدم اغلب. خب I think I'm getting slightly old. دارم یه ذره پیر میشم برای راک کانسرت. slightly معادل a little هست. یه ذره. slightly old, a little old for rock concerts. Generally I listen to music at home now. عموماً on the whole یعنی روی هم رفته یا generally عموماً من توی خونه موسیقی گوش میکنم. اکسل میگه don't you miss the excitement of live concerts? دلت تنگ نمیشه برای اون هیجان کنسرت زنده؟ No, not really. نه، زیاد نه. I find the noise and hysteria rather annoying. اون سر و صدا و هیستریا یعنی شدت خیلی بالایی از هیجان. اون هیستریا و نویز برای من rather annoying هست. این rather یعنی چی؟ باز یعنی almost. یه سینونیم دیگه هم براش داریم pretty یا nearly. اینا همه یعنی
نسبتاً، حدوداً، تا حدی. برای من تا حدی آزاردهنده است در واقع. در واقع. خب اینها خیلی قیدهای پرکاربردی بودن توی زبان انگلیسی و توی محاوره که الان میخوایم یه بار دیگه تو گلاسری مرورشون کنیم. Regularly, happening quite often with the same amount of space. این خیلی مهمه. میزان فاصله‌ای که بین اونها هست یکسانه. Or time in between. پس regularly یعنی به طور منظم. Rarely یعنی not often. خیلی کم پیش میاد. به ندرت. سینونیمش هم seldom یا اینجا گفتیم که hardly ever. Roughly یعنی حدوداً. About, not exactly. دقیقاً نه. حدوداً. About و nearly و roughly همه و rather و pretty و almost اینا همه یعنی حدوداً، نسبتاً. یه سینونیم دیگه هم داریم که یه ذره رسمی تره و بیشتر برای اعداد به کار میره، یعنی به طور تخمینی. تو آمار زیاد میشنوید approximately 20%، approximately $10 million، حدوداً. از approximate to approximation یعنی تخمین زدن. mainly یا mostly یعنی عمدتاً. frequently سینونیم often هست یعنی اغلب. slightly یعنی a little یا مخصوصا توی موقعیت‌های محاوره‌ای اینفورمال a little bit هم میگن. I'm a little tired. I'm slightly tired. I'm a little bit tired. دقت کنید که بعدش باز یک صفت میاد چون اینا قیدن. generally یعنی usually most of the time. سینونیمش on the whole روی هم رفته، معمولاً، به طور کلی. خب حالا یه نکته در مورد اون قیدهایی که گفتم همشون به معنی حدوداً و نسبتاً هستن. These words all mean not very. همشون یعنی زیاد نه یا to a certain degree تا یه حد خاص. Pretty is more informal. Pretty یه ذره غیر رسمی تره. مثالا رو ببینید. It's quite warm today. نسبتاً هوا گرمه امروز. He is fairly یا rather lazy. اون نسبتاً یا تا حدی تنبله. The film was pretty good. فیلم حدوداً خوب بود. Pretty گفتیم بیشتر اینفورماله، یعنی شما تو متن کم میبینید pretty به جای almost به کار بره. اما یه نکته خاص. If you use rather with a positive adjective, rather اگه قبل از یک صفت مثبت بیاد نشون میده که شما از اون اتفاق خوشحالید یا تعجب کردید. مثال It's a very cheap restaurant but the food is rather good. وقتی یه رستوران ارزونیه شما چندان توقعی ندارین که غذاش خیلی خوب باشه، اما با وجود اینکه اون رستوران ارزون بود اما the food is rather good، اما غذای نسبتا خوبی داشت. اینجا ما توی فارسی معمولا با لحنمون نشون میدیم که یه ذره تعجب کردیم. But the food was rather good. The food is rather good. غذا نسبتا خوب بود. پس این یا رضایت یا تعجب ما رو نشون میده. خب بریم سراغ تمرین 4. قیدهایی که توی این دوتا جمله به کار رفتن توی هر شماره باید ببینید. اگر یکسان معنیشون same اس بذارید. اگر متفاوت D different بذارید. مثال The town is mostly industrial. شما اینجا mostly رو دارید. The town is mainly industrial. Mainly و mostly هم معنی هم، پس سینونیم. The same. اس میذارید. Number 1. They rarely work at weekends. به ندرت آخر هفته کار میکنن. برعکسش they regularly work at weekends. یعنی به طور منظم کار میکنن آخر هفته، پس different. Number 2. Generally it's very quiet here. معمولا اینجا خیلی آرومه. On the whole it's very quiet here. Generally و on the whole یکسانن. 3. He is slightly ill. Slightly درجه کم رو نشون میده. قید degree هست. ولی جمله دوم قید frequency هست. He is seldom ill. به ندرت مریض میشه. پس degree adverb رو با frequency adverb نباید اشتباه بگیرید. اینها متفاوتن. Number 4. They seldom work late. به ندرت پیش میاد که تا دیر وقت کار کنن. They rarely work late. Seldom و rarely هم معنی هستن. پس they are synonyms. 5. There were roughly 40. There were generally 40. Roughly قید تقریب زدنه. مثل approximatelyه. مثل حدودنه. مثل almostه. اما there were generally 40 یعنی عموماً این دوتا با هم یکسان نیستن. They are different. Number 6. The book was rather good. کتاب نسبتاً خوب بود. The book was pretty good. این هم یعنی نسبتاً خوب بود. پس same. بریم سراغ تمرین 5.
اون کلمه‌ای که زیرش خط کشیده شده رو باید با یک معادل دیگه جایگزین کنید. مثال I go to the gym regularly. وقتی شما مرتب میرم باشگاه یعنی نسبتاً زیاد میرم، اغلب میرم. quite often میتونه سینونیم خیلی نزدیکی بهش باشه. Number 1. Generally I walk into town if the weather is nice. عموماً من پیاده روی میکنم اگه هوا خوب باشه. میتونیم اینجا بگیم on the whole پیاده روی میکنم اگر هوا خوب باشه. Number 2. The students were mostly Italian. بیشتر دانشجوها ایتالیایی بودن. خب سینونیم mostly رو گفتیم mainly هست. 3. There were roughly 30 people at the party. حدوداً 30 نفر. خب برای حدوداً چند تا سینونیم داشتیم؟ یکی almost بود، یکی nearly بود، یکی approximately بود. approximately گفتیم که یه ذره‌ای البته رسمی تر هست. Approximately 30% people at the party. Number 4, the dictionary was quite useful. The dictionary was rather useful. The dictionary was pretty useful. نسبتاً خوب بود، مفید بود. 5. We seldom go out during the week. به ندرت میریم بیرون در طول هفته. We rarely go out. یا we hardly ever go out during the week. 6. My family often get together for a meal. Often یعنی اغلب. یه سینونیم براش داشتیم frequently. اغلب دور هم جمع میشن برای غذا. 7. I expected your sister to be short but actually she is quite tall. این همون موردیه که اگر یه چیز مثبتی بیاد شما تعجب یا رضایت رو بخواید نشون بدین از rather قبل از اون صفت مثبت به کار استفاده میکنید. She is rather tall. Number 8. On the whole the weather was quite good. روی هم رفته که میتونید از generally به جاش استفاده کنید. Generally the weather was quite good. حالا به جای quite چی میتونیم بذاریم؟ rather good یا pretty good یا almost good. همه اینها میتونه نسبتاً رو نشون بده. خب بریم سراغ تمرین 6 که تمرین مرور کردن هست که اینو باید خودتون انجام بدید. یعنی توی تمرین 5 این عبارت‌هایی که ما سمت راست نوشتیم رو باید با سمت چپی تو ذهنتون مچ بکنید. میتونید به شکل مختلف تمرین بکنید. یعنی روی این جمله‌های سمت چپ رو بگیرید با دستتون یا با یک کاغذ، جمله‌های سمت راست رو ببینید و سعی کنید سینونیم‌هاشو به یاد بیارید. و بالعکس روی جواب‌ها رو بگیرید، جمله‌های سمت چپ رو ببینید، باز سعی کنید سینونیم‌ها رو به یاد بیارید که این کار رو قطعاً باید بارها انجام بدید. میریم سراغ تمرین آخر که جمله نویسی یا جمله گفتن درباره خودتون با استفاده از این قیدها هست. یه سری سوال پرسیده. در مورد اینو باید صحبت بکنیم. Something that you do frequently. شما چه کاری رو اغلب انجام میدین؟ مثلا من اغلب میرم پیاده روی. I frequently go for a long walk on Sunday morning. سعی کنید از همون قیدی که توی سوال استفاده شده شما هم توی جواب استفاده کنید. اینجا frequently مد نظر شما هم frequently رو تو جواب میارید. Number 1. Something that is generally true for you. یه حقیقتی که معمولا در مورد شما درسته. مثلا I am generally excited about learning English. Okay? I generally prefer to talk to my friends on social media. I generally do something. عموماً من یک کاری را انجام میدم. Number 2. Something that you rarely do now but often did in the past. الان به ندرت انجام میدید اما قبلا زیاد انجام میدادید. مثلا میتونم اینو مینویسم. خب اینجا در مورد گذشته از used to میتونیم استفاده کنیم. مثلا I rarely go to the gym now but I used to go there quite often. قبلا زیاد میرفتم اما الان دیگه به ندرت میرم باشگاه. بی نهایت شما جمله میتونید با این ترکیبات بسازید. 3. Something that you do regularly. I visit a dentist regularly. I go to the gym regularly. I travel regularly. 4. Something you have seen or read recently that was pretty good. یه چیزی که دیدید یا خوندید یعنی یک کتاب یا فیلم. مثلا I recently watched a movie by this new young director.
یه فیلمی که توسط این کارگردان جوان ساخته شده بود. It was pretty good. خوب بود. نسبتاً خوب بود. میتونید اسم فیلم رو بگید. I recently watched اسم یک فیلم which was pretty good که خیلی خوب بود. 5. Something that you have seen or read recently that was fairly boring. همون ساختار قبلی برای یک فیلم یا کتاب دیگه. It was fairly boring. I recently watched this movie. I recently read this book which was fairly boring. And the last one, something that you find slightly annoying. Slightly annoying براتون یعنی یه ذره آزاردهنده است. مثلا میتونیم بگیم که I find it slightly annoying. برای من این find it به معنی پیدا کردن نیست، به معنی اینه که از نظر من اینطوریه. I find it slightly annoying when people وقتی که آدم‌ها یه کاری رو انجام میدن are late to a meeting. برای من آزاردهنده است وقتی آدم‌ها دیر میان سر قرارشون. I find it slightly annoying when something happens. اوکی؟ با این ساختار میتونید در مورد چیزایی که آزارتون میده صحبت بکنید. خب دیدیم که قیدها خیلی پرکاربرد هستن، خیلی توی کیفیت صحبت کردن ما تاثیر میذارن و میتونن لول صحبت کردن ما رو تغییر بدن. حتما سعی کنید این درس رو با درس‌های قبلی ترکیب کنید، جمله‌های متنوع باشون بسازید و یادداشت کنید و بارها بهشون مراجعه و مرور بکنید تا بتونید لول صحبت کردنتون رو ببرید بالاتر. امیدوارم که از این درس استفاده کرده باشید. اگر براتون مفید بوده لطفاً لایک بکنید و اگر عضو کانال نیستید هنوز این کار رو انجام بدید و زنگوله رو اگر بزنید درس‌های بعدی بهتون اطلاع رسانی میشه. امیدوارم استفاده کرده باشید. تا درس بعد، خدا نگهدار.